گیلفیلد یه شهر کوچیک و آرومه. از اونجاها که اگه یه غریبه بیاد همه میفهمن. مردمش همدیگر رو با اسم کوچیک صدا میزنن. عمو ادوارد با زنش و نوه عزیزش ناتالی یه زندگی آروم و جمع و جور داشتن. عمو ادوارد مدتی بود ساکت و غمگین شده بود. اون شب بی صدا پالتوشو پوشید و رفت سمت کلیسا. توی گیلفیلد رسم بود که اگه یکی راضی داشت میرفت پیش پدر کیشیش. ناقوس کلیسا به صدا در اومد. این یعنی یکی اومده که یه راز از خودش بگه. پدر با آرامش وارد اتاقک اعتراف شد. پشت پرده نشست. نفس عمیقی کشید و گفت بگو پسرم، خدا صداتو میشنوه. عمو ادوارد آهی کشید و گفت من نوه دختری دارم. تنها پناهش من و مادر بزرگشه. ولی این روزا پرخاشگر شده و حتی گفته میخواد بره. خیلی دوستش دارم. شاید مادر بزرگش گاهی تند رفته. نمیدونم چرا، ولی انگار دیگه نمیخواد کنارمون بمونه. پدر کشیش با صدای آروم گفت همه چیزو بسپار به خدا فرزندم. 3 شب بعد همون کابوسی که عمو ادوارد ازش میترسید واقعی شد. ناتالی رفت مدرسه و دیگه برنگشت. مادر بزرگش که هیچ وقت دل خوشی ازش نداشت فقط گفت همون بهتر که رفت. عمو ادوارد با چشای خیس و صدای لرزون زار میزد. 2 شب بعد ناقوس کلیسا نیمه شب به صدا در اومد. یعنی یکی برای اعتراف اومده. زنی هراسون توی اتاقک اعتراف نشست و صداش میلرزید. پدر، 2 شب پیش از کوچه کنار خونه عمو ادوارد صدای فریادی شنیدم. فکر کنم ناتالی بود. صداش پر از وحشت بود. انگار کمک میخواست. ولی من ترسیدم و فرار کردم. پدر با صدای آروم پرسید چیزی دیدی؟ زن سرش رو پایین انداخت. نه پدر، فقط صدای ناتالی رو شنیدم. پدر آهی کشید. ذهن عمو ادوارد هنوز درگیر بود. صدای مأمور پلیس روی سرش میچرخید. کسی میدونست ناتالی قرار خونه رو ترک کنه یا خودش گفته بود میخواد بره؟ عمو ادوارد با چشمای خسته و صدایی گرفته گفت نه، هیچ کس نمیدونست. خودش هم چیزی نگفت. یه روز در خونه عمو ادوارد با شدت کوبیده شد. همسرش با اخم و عصبانیت در رو باز کرد. پشت در مردی جوان و مست ایستاده بود. چشماش قرمز و نفساش سنگین. مردی جوان با چشای خمار و صدایی گرفتش گفت من دیدم. من همه چی دیدم. ناتالی بیچاره. مادر بزرگ که از عصبانیت صورتش سرخ شده بود داد زد. چی دیدی؟ احمق مست. مرد جوان تلو تلو خورن دور شد و بلند گفت میرم. اعتراف میکنم. آره، باید بگم. بعد بی تعادل ناپدید شد. عمو ادوارد که حرفای مرد جوان شنیده بود با نگرانی برگشت سمت همسرش و گفت چرا جلوشو نگرفتی؟ باید بفهمیم چی دیده و چی شده. همسرش با اخم گفت اون فقط یه مست احمقه. معلوم نیست چی دیده و چی شنیده. اما عمو ادوارد بی توجه به حرفش با عجله رفت دنبال مرده. خودش رسون به اداره پلیس و نفس زنان همه چی رو تعریف کرد و پرسید اون مرد برای اعتراف نیومده اینجا؟ افسر سری تکون داد. نه، کسی نیومده. افسر دستی به شونش زد و گفت هنوز دیر نشده.
شاید پیداش کنیم. همون شب توی اتاقک اعتراف پدر گفت فرزندم میشنومت. مرد جوان با صدای لرزون گفت اون شب من یه جنایت دیدم. یکی با کلاه و پالتوی چرمی یه چیزی رو روی زمین میکشید. بعدش هم بردش توی انباری. مکسی کرد. بعد دوباره با ترس ادامه داد. اون تو بودی پدر. پدر با صدای آروم پرسید مطمئنی فرزندم؟ مرد جوان نفس عمیقی کشید و گفت آره مست بودم ولی کور که نبودم. همون شب یواشکی یه گوشه وایستادم. صبر کردم تا بری. همه چی رو دیدم. وقتی رفتی منم از سر کنجکاوی یواشکی رفتم سمت سرداب کلیسا. در نیمه باز بود. بوی نم و خاک کهنه میومد. صدا نمیومد ولی حس سنگینی فضا آدمو میلرزوند. اونجا ناتالی رو دیدم. خونالود و بی صدا افتاده بود. ترسیدم و فرار کردم. خب پدر این هم اعتراف من بود. شنیدی؟ حالا میخوای چه کار کنی؟ پدر بعد از یه مکث سنگین گفت من فقط به یه نفر کمک کردم. همین. آروم از اتاقک اعتراف بیرون اومد و رد نگاهش سنگین بود. ترس توی چشماش موج میزد. پدر با کلید به سمت در ورودی رفت تا قفلش کنه که ناگهان یه دستی محکم جلوشو گرفت. نفسش برید. یه نفر توی تاریکی ایستاده بود. عمو ادوارد با خشم جلو رفت و صداش میلرزید. اون نوه من بود. من بهت اعتماد کردم و تو. پدر با نگاه سنگین و صدای آروم گفت من فقط کمک کردم. صدای آژیر پلیس توی کوچه ها میپیچید. نور آبی و قرمز روی دیواره های سنگین میرقصید. سکوت شهر اینجوری شکسته شد.